برای شروع رج جدید، رج 20 هستیم. ما با یه بست میریم به داخل فضایی که بین دوتا کلاستر هست و اونجا شروع میکنیم دوباره یک کلاستر دوتایی میزنیم. ما بین تمام کلاسترهایی که توی رج قبلمون داشتیم یک کلاستر میزنیم، بینش هم یک فاصله میدیم، یعنی یه زنجیره میزنیم. به این صورت یه زنجیره دوباره بین دو کلاستر بعدی یک کلاستر دوتایی پای بلندی میزنیم. خب الان اینجا ما به تعداد 7 تا کلاستر باید داشته باشیم. خب با یه پای کوتاه میریم داخل این فضای 3 زنجیره‌ای. 2 تا پای کوتاه اینجا باید بخوره. حالا بافت پایه رو باید بزنیم. 3 تا زنجیره میزنیم و دوباره بافت پایه رو داخل این فضای زنجیره‌ای میزنیم. یعنی 2 تا پایه بلند، یه زنجیره و 2 تا پای بلند دیگه. به این صورت مجدد 3 تا زنجیره میزنیم و 2 تا پای کوتاه توی این فضای 3 زنجیره‌ای. خب حالا دوباره چی داریم اینجا؟ تا آخر رج که ادامه میدیم به همین صورت رج شماره 20 اینجا تموم میشه. وصل میکنیم به سر اولین کلاستری که داشتیم. کار همه تکراری بود دیگه. دوباره با بست میریم فضای بین دو کلاستر برای شروع رج 21. بین کلاسترها یکی یه دونه کلاستر دوتایی دوباره میزنیم با یه زنجیره. یه زنجیره دوباره یه کلاستر دیگه این مابین میزنیم. خب به این صورت الان اینجا ما باید 6 تا کلاستر با زنجیره هاشو بزنیم. یک کلاستر دوتایی و یه زنجیره، یک کلاستر دوتایی و یه زنجیره. کلاسترها بین کلاسترهای رج قبل زده میشن، یعنی تو اون فضاهای یه زنجیره‌ای. به این صورت. خب الان اینجا شد 6 تا. حالا دوباره اینجا من 2 تا زنجیره میزنم. بعد از 2 تا زنجیره 2 تا پایه کوتاه تو این فاصله، تو این 3 زنجیره و 3 تا زنجیره میزنم و داخل این فضا بافت رو انجام میدم. یه پای بلند، یه زنجیره، 2 تا پایه بلند و یه زنجیره، دوباره یه پایه بلند دیگه. در واقع اینجا الان اون بافت پایم تغییر کرد دیگه. دارم بسته رو آماده میکنم برای اینکه از رجای بعد بافت پایه توشون بزنم که 2 شاخه بشه. بعد 3 زنجیره میزنیم و 2 تا پایه کوتاه اینجا، 2 تا زنجیره میزنیم. دوباره کلاستر بعدی شروع میشه برای گلانارسی بعدی. یک کلاستر یه زنجیره دوباره تکرار تا برسی به آخر رج 21. وصل میکنیم به ابتدای کار به این صورت در اومده و میریم داخل بایه بست داخل فضای بین 2 تا کلاستر. رج 22 هستیم. اینجا دوباره باید کلاسترها رو شروع کنیم. این رج باید 5 تا کلاستر داشته باشیم. حواسمون باید باشه. یک کلاستر یه زنجیره رو میزنیم تا 5 تا پر بشه. به این صورت یه زنجیر.
دوباره یه زنجیره یک کلاستر رو میزنیم. خب 5 تا رو که زدیم 2 تا زنجیره میزنیم، دوباره وصل میکنیم با 2 تا پای کوتاه وصل میکنیم به قسمت بعدی. 3 تا زنجیره میزنیم بین هر کدوم، یعنی داخل هر کدوم از اون یه زنجیره ها. الان ما باید یه بافت پایه انجام بدیم. بافت پایمون 2 تا پایه بلند، یه زنجیره و 2 تا پایه بلند هستش. اینه که زدیم 3 تا زنجیره میزنیم و دوباره یه بافت پایه دیگه داخل اون فضای یه زنجیره انجام میدیم. دو پایه بلند، یه زنجیره و 2 پایه بلند اینجا میخوره. بعدش مجدد باید 3 تا زنجیره بزنیم و 2 تا پایه کوتاه تو فضای 3 زنجیره ایم. به این صورت شد. 3 تا زنجیره میزنیم، 2 تا پایه کوتاه اینجا. باز دیگه از اینجا به بعد میشه تکرار. بعد با 2 تا زنجیره بریم سراغ بافت کلاسترهای گل آناناسیمون. این 2 شاخه‌ایه که بهتون گفته بودم. رج 22 مونم به همین ترتیب ادامه پیدا میکنه. 2 تا زنجیره که زدیم میریم بافتای کلاستر رو انجام میدیم. خب به این ترتیب میبینید ما 5 تا کلاستر داشتیم توی این رج 22. 5 تا کلاستر داریم که اینجا هم 2 شاخه میشه و ما بینش 3 تا زنجیره میخوره. اینجا تا انتهای کار اومدیم. برای شروع رج 23 مجدد میریم داخل فضای بین 2 تا کلاسترمون با یه بست. دوباره کلاسترها رو میزنیم. این رج باید 4 تا کلاستر داشته باشیم. یک کلاستر، یه زنجیره، دوباره یک کلاستر 2 تایی، یه زنجیره. 4 تا کلاسترمون رو میبافیم. به این صورت. اینم آخریش. ببخشید یه دونه دیگه. خب بعد از اینکه اینو زدیم با 2 تا زنجیره، این که من یه زنجیره میبافم به خاطر نخمه که درشته میترسم چین بیفته، ولی درستش اینه که با 2 تا زنجیره وصل بشید با فضای بعدی و 2 تا پایه کوتاه. حالا 3 تا زنجیره میزنیم داخل هر کدوم از این یه زنجیره هایی که بین بافت پایمون هست. دوباره بافت پایه انجام میدیم، یعنی 2 تا پایه بلند، یه زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه داخل همون فضا. خب الان یه بافت 3 زنجیره‌ای جلومون داریم. 2 تا زنجیره میزنیم تو این 3 زنجیره، 3 تا پایه کوتاه باید بخوره. دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و قرینش رو میبافیم، یعنی یه بافت پایه دیگه اینجا الان باید داشته باشیم. 1 2 تا، یه زنجیره، 2 تا پایه بلند دیگه. الان شروع رج 24 شروع که نه، رج 23 رو داریم میبافیم. 3 تا زنجیره میزنیم و 2 تا پایه کوتاه اینجا،
دوباره 2 تا زنجیره میزنیم و بافته کلاسترمون شروع میشه. یعنی اینجا به بعد دیگه کار تکرار میشه تا انتها. خب میرسیم به انتها. برای شروع رج جدید، رج 24، دوباره میریم بین اون 2 تا فضا کلاستر رو میزنیم. تو این رج باید 3 تا کلاستر داشته باشیم. کلاستر اول رو میزنیم، یه زنجیره، دوباره کلاستر دوم یه زنجیره و کلاستر سوم. خب حالا مجدد دوباره الان باید 2 تا زنجیره بزنیم، وصل کنیم به با 2 تا پایه بلند، بریم داخل این فضا. 3 تا زنجیره میزنیم و یه بافت پایه داخل این فضا، یه زنجیره، یه پایه قبل، پایه رج قبل. خب 2 تا پایه بلند، یه زنجیره، 2 تا پایه بلند، الان 2 تا زنجیره میزنیم توی این فضای 2 زنجیره، یه دونه پایه کوتاه میبافیم روی تک تک پایه کوتاه هایی که رج قبل اینجا داشتیم، یعنی 3 تا پایه کوتاه دوباره میزنیم، یعنی شد 4 تا پایه کوتاه. یه پایه کوتاه دیگه هم داخل فضای بعدی میزنیم. به این صورت 2 تا زنجیره و باز یه بافت پایه دیگه روی بافت پایه رج قبل، یعنی بین اون 2 تا. 2 تا پایه بلند، یه زنجیره و 2 تا پایه بلند دیگه. سه تا زنجیره میزنیم بعد از بافت پایه و وصل میکنیم با 2 تا پایه کوتاه، به فضای بعدی میریم. به این صورت. خب حالا دوباره باید 2 تا زنجیره بزنیم و بافتای کلاستر رو شروع بکنیم. یعنی کار دوباره از اینجا تا انتها تکرار میشه، تا انتهای رج میریم. خب بافتمون به این صورت در اومد. یعنی 3 تا کلاستر داریم اینجا.